یه کمپرسور 180 تن اومده کارگاه گروه مهندسی مهراسپن. میخوایم چک کنیم خرابیش رو. روتور نری میبینید اینجا جوش خورده، توی فلنچ دیسچارج توی این قسمت جوش خورده. علت جوش خوردن، کمپرسور زمان کوتاهی هم کار کرده، در حد شاید 1-2 روز. توی کمپرسور باز کردیم 8 لیتر روغن بوده. حداقل روغن این مورد نیاز این کمپرسور 20 لیتره. 180 تن هستش. اصلا تنه کوچیک اصطلاحاً میشه تنه کمپرسور 140 تن. یه نکته، توی کمپرسور روغن کم بوده. علت گردش آب کم بوده. زمانی که آب کم باشه بگرده داخل اواپراتور، دبی کم باشه، چه اتفاقی میفته؟ فشار ساکشن افت میکنه. فرار روغن داریم، یخ زدگی توی ساکشن. خب فرار روغن داریم، روغن از کمپرسور خارج میشه، اون وقت این بلا سر کمپرسور میاد. خیلی وقتا سوپر هیت هم خیلی بالا میره، اما بعضی وقتا هستش که اکسپنشن الکترونیک داریم. اکسپنشن الکترونیک سوپر هیت رو سعی میکنه تا میزان مناسب نگه داره، اما از اون طرف نسبت تراکم بالا رو دارید، این اتفاق میفته. پس دبی گردش آب در داخل اواپراتور یا هوا تو کویله دی ایکس بسیار مهم هستش.